خب بچه ها، سلام، امیرعلی قائدی هستم. میخوام امروز بهتون نشونه گیری با تیرکمون رو یاد بدم. برای نشونه گیری با تیرکمون، هر تیرکمون یه قلق داره. با قلق اون تیرکمون دستتون بیاد. مثلا قلق این تیرکمون من اینه که مثلا از اینجا که نشونه میگیری باید این وسط این دو شاخه اینجا باید قشنگ این بیاد اینجا، واقعا این بیا وسط این دو شاخه و وقتی اومد بعد این سنگه که اینجاست، بعد همیشه باید سنگای خوب برای داخل تیرکمونتون استفاده کنین. داخل تیرکمونتون استفاده کنین سنگای گرد باشه بیشتر، که مثلا حالت گرد دارن. بعد وقتی میخواین نشونه بگیرین اینو از بالا میارین اینجا. اگه تیرکمونتون مثل من دستاش کوچیک بود و اینو کوچیک بود، از عین من باید از وسط نشونه بگیرین. و اگه مثلا تیرکمون این دوتا چشم به هم نزدیک بود، باید دوباره از وسط نشونه بگیرین. بعد اینو از اینجا این شکلی نشونه میگیریم. الان میخوام بلش کنم. از بالا میگیری میاری رو این سفیده که اونجاست، این شکلی و به این صورت میخوره به هدف. و اصلا هم این کار ما به پرنده زدن و شکار و اینا هیچ ربطی نداره. این فقط واسه تفریحیه. خداحافظ.